یک نهنگی که 430 میلیون دلار روی بیت کوین شورت گرفته بود اکنون روی های با میلانیا لانگ باز کرده. خبرهای خیلی خوب برای سولانا وجود داره که میتونه قیمت سولانا را خیلی بالا بره. آیا میتونه سولانا 1000 دلار آمریکایی را ببینه؟ سولانا در بازار CME لیست شده. بله، بازار CME سولانا را لیست کرده. و این هم کندل روزانه بازار CME سولانا هسته و بازارش هم بعد رقم بولش هسته. از زمانی که لیست شده تا حالا 3% رشد داشته و اما قیمت اصلی داخل صرافی ارزهای دیجیتال رشد نچندانه داشته و این خبر یکی از بزرگترین خبرهای میتونه برای یک ارز دیجیتال باشه. داخل بازار CME ارز مانند بیت کوین و اتریوم وجود داره، ولی سیومین ارزهای دیجیتال سولانا خواهد بود که داخل از این مارکت لانچ خواهد شد و این مارکت به چی مشهور است؟ هر چیزی را که شما بخواین داخل این مارکت ترید میشه، از آب و هوا گرفته تا گندم و تا جواری و تا جو، هر چیزی که شما میبینین میتونین اونجا تریدش بکنین. از ETF ها شروع بکنین، شما از ارزهای دیجیتال شروع بکنین، شما از نفت، طلا، فلزات، هر چیزی که در ذهن شما میاد، حتی آب و هوا را اونجا ترید میکنن، ترید فیوچرز. و فعلا سیومین ارز دیجیتال اونجا سولانا خواهد بود و یک خبر خیلی بزرگ برای سولانا هست. بریم زودتر در موردش چه بکنیم. خبرهای خیلی زیاد دیگه هم داریم که در موردش امروز بحث میکنیم. پاول دوروف، بنیانگذار تلگرام، پس از ماه‌ها اقامت در فرانسه و مواجه با تحقیقات مرتبط با جرایم سایبری به دبی بازگشت. این تحقیقات به دلیل عدم همکاری تلگرام در شناسایی کاربران متهم به فعالیت‌های غیرقانونی آغاز شد. دوروف پس از بازداشت در پاریس و پرداخت وثیقه آزاد شد و زمانی که همین خبر آمد که آزاد میشه، ارز تون 26% سعودی شد. و نه تنها ارز تون، تمام ارزهایی که بر بستر ارز تون بود مثل نوت کوین، مثل پکسل کوین و چیزا بود، تمام از اینا هم رشد کردن که یک خبر خوب برای رئیس تون بود. بعد از او آزاد است، از او خاطر ارزش هم رشد کرد که میتونه ارز تون باز دوباره زیادتر رشد بکنه اگر که رئیسش دیگه بازداشت نشه و پشتش دولت‌های دیگه مثل اروپا و آمریکا نگیره، چون او روس است و پشتش بدون شک باز خواهد گرفتن یک روز نه یک روز. و این از ویدیو قبلی است، از ثنا است. اینجا ببین ارز ثنا است، اگر خواستین 34.99 بود که امروز خیلی زیاد رشد کرد. ثنا تقریبا رسیده بود به قیمت 0.45 رسیده بود. 34 اگر حساب بگیریم، 34.99 اگر اینجا مثلا حساب بگیریم تا اینجا تقریبا 32% رشد داشت. اگر شما ویدیو قبلی دیده باشین امروز میتونید از این فایده بهره مند شوین. پس خاطر حتما لایک بکنید ویدیو ما را، به وقتش ببینید، زنگوله را فشار بدین و سابسکرایب ما داشته باشین. کره شمالی اکنون بیشتر از بوتان و السالوادور بیت کوین دارد با 13518 BTC یا بیت کوین به ارزش 1.13 میلیارد دلار. همچنین مرتبط به هک 1.4 میلیارد دلاری بایبت است. بعد از اینکه بایبت هک کردن و با صرافی ارزهای دیجیتال مثل بایبت که از بزرگترینایش بود ارزها را دوزی کردن مثل اتریوم و بعدش حال فعلا تبدیلش ساختن به بیت کوین و تمام پولایی که داخل کره شمالی است امروز 3500 دانه بیت کوین و بالاتر از 1 میلیارد و 130 میلیون دلار است و این تمام پولا گفته شده که پولای دزدی و هک صرافی‌ها و مردم و ارزهای دیجیتال بوده. یک نهنگی که 430 میلیون دلار روی بیت کوین شورت گرفته بود اکنون روی های با میلانیا لانگ باز کرده. اینجا ببینید بیت کوین 40 گرفته با 429 میلیون دلار لانگ نه شورت گرفته اینجا که فعلا 2 میلیون هم در فایده است و انتری پرایسش 83000 دلار آمریکایی بوده. کرنت پرایس 83389 است و لیکویدیشن پرایسش هم 86000 است. اگر قیمت بره 86000 شوه این قدر پول ازی لیکوید میشه، یعنی 400 میلیون دلار لیکوید میشه تنها یک پوزیشن و اینا باز دوباره با های 3x و 5x گرفته که اینا 2 میلیون دلار پوزیشن است و 3 لک دلار پوزیشن است و گفته میشه این نهنگ یا این کسی که هسته بچه ترامپ است به خاطر که بالای میلانیا یک لانگ گرفته و دیگه همیشه وقت قبل از اینکه خبر بیایه این کار انجام میده. بچه ترامپ پیش از اینکه خبر بیایه خب میفهمه پدرش چی کارا خواهد کرد و میره پوزیشن شورت یا لانگ میگیره و اونم میلیون دلار پوزیشن میگیره. و از همه بهتر بایننس کارمزد مملاتی خود در بایننس والت تا ماه سپتامبر به 0% کاهش داده، یعنی که تقریبا 6-7 ماه دیگه شما 0% فیس میتین اگر داخل والت بایننس ترید میکنین یا سواب میکنین اونجا. و با کسایی هست که میم کوین میخواین مثلا خرید و فروش بکنن، آلت کوین هایی که بر بستر BNB یا اتریوم یا دیگه بسترها هسته میخواین که خرید و فروش بکنن، میتونن از 0% فیس بهره مند شون. بسیار خوب است که 0% فیس میتین به خاطر که شما یک پول زیاد را بابت هر معاملهتون میتین. شما وقتی ترید میکنین 20 دلار فایده کردین یا 10 دلار فایده کردین، وقتی پوزیشن بسته میکنین از 10 دلار
دلار برای شما مثلا 8 دلارش مونده، برای شما 7 دلارش مونده، یا 20 دلار فایده گرفتین، از 20 دلار برای شما 7 8 دلار 9 دلار 10 دلار 15 دلار مونده. وقتی میبینی بدر من خب دیدم فایده اونجا مثلا 20% یا 20 دلار فایده اون، چرا فایده من دفعه کم شد؟ به خاطر از اینه که فیس صرافی رو باید حساب بکنی. وقتی صرافی میگه مثلا 0.1% فیس، 0.2% فیس، از تمام حجمی که تو بالش پوزیشن واس کردی از تو میگیره، نه از پولی که تو وارد کردی اونجا. پس از این خاطر صرافی که کمترین فیس میگیره بهترین ها باشه. مثل صرافی بایننس، مثل صرافی میکسی که فیوچرز بازی میکنین کمترین فیس از شما میگیره، خیلی کم است نسبت به بایننس هم. و بایننس فعلا داخل والتش داخل وب 3 که داخل ما ویدیوم در مورد وب 3 ساختیم، در مورد والت وب 3 بایننس که چگونه شما ارزها رو بخرین، اونجا از شما فیس نمیگیره. ولی گس فیس که از خود مثلا اگه بازار اتریوم اگر برین برای بستر نتورک اتریوم اگر شما بخرین، شما گس فیس باید بدین. و این فقط بایننس حق خود نمیگیره و اون حق خود میگیرن و اون بلاک چین است. پس اگر شما میخواین داخل والتا سواب بکنین یا رد و بدل بکنین ارزها را، بهترین جای برای شما والت بایننس است که شما برین اونجا خرید و فروش بکنین بدون فیس و بایننس هم از شما فیس نمیگیره. و اگر شما تا حالا مثلا صرافی ارز دیجیتال ندارین و میخواین کمترین فیس بدین، لینک صرافی بایننس در زیر ویدیو است، برین و ثبت نام کنین که QR کد اسکن بکنین. و حتی کسایی که قبل بایننس ساختن میتونن در لینک پایینی که در دسکریپشن ماندیم با می لینک ثبت نام کلیک میکنین و میرین شما رفرال قبول میکنین و یک پیج دیگه برای شما باز میشه و زمانی که قبول بکنین شما هم 30% کمتر از دیگرها فیس یا کمیسیون برای بایننس خود بدین. و بعدش اگر شما 20 دلار فایده بکنین 1 دلار 2 دلار اگر شما بگیره، ولی در غیر صورت شما زیاد کمیشن میگیره. و کسایی که در اروپا هستن میگن که بایننس کار نمیته یا بایننس زیاد فیس میگیره، نمیفهم هر چیزی که هست، چون در اروپا در آلمان کار نمیته بایننس. شما میتونین از صرافی میکسی یا کیس اکس در پایین از لینکش برین ثبت نام بکنین و از استفاده بکنین بدون فیس. بعضی اوقات بدون فیس است، مثلا شما از کیس اکس اگر بخواین ارزهای دیجیتال خود از یک والت به والت دیگه روان بکنین فیس شما نمیگیره، یعنی گاز فیس اصلا نمیگیره، تمامش هم به دوش خود صرافی است. و تشکری خاص میکنم از تک شما عزیزا. حالا نمیفهم به کدام زبان برای شما بگم تشکری خاص میکنم که امروز به فامیل ما 90,000 شده و 90,000 نفر سابسکرایبرز داریم و کسایی داریم که ما رو دنبال میکنن و 90,000 افغان یا ایرانی یا تاجیکستانی یا هر کسی که هست اینا وجود دارن که ما رو تماشا میکنن و از تک شما تشکر میکنم و با امید از اینکه ما هر چیز زودتر به 100,000 برسیم تا اینکه تجدید بکنیم از 100,000 به تیک مارک آبی یا هم خاکستری یوتیوب بگیریم و یک لوگویی هم که از یوتیوب روان میکنه را بگیریم و بدون شک خیلی زیاد زحمت میکشه تمام تیم و تشکری خاص از شما که ما را حمایت میکنین. همین که ویدیو را لایک میکنین، سابسکرایب میکنین و دوستاتون شیر میکنین، خود از این نوع حمایت است و از تک شما تشکر میکنم. حالا بریم در چارت سولونا بریم. البته ارز ثنا را بازم براتون میگم، یک ارز خوب است، ریسک بالا داره، ارز خوب است که بخواید براش یک چیزی سرمایه گذاری بکنین، ارز بد نیست. خب حالا بریم در بخش سولونا اگر در مارکت CME ببینین، شما بازار CME را همیشه وقت با بیت کوین و اتریوم دیدین. ببین مثلا در بیت کوین و اینجا میبینین که همیشه وقت من در بازار CME ما گپ داریم و گپ باید پرش ببینین که گپ ها پر میشه. توجه شدین که من رسما را کشیده بودم تمامش هم خالی نبود. اینجا ببینین گپ آمده اینجا را پر کرده ولی نه تمام پر نشده تمام، ولی پر میشه بدون شک. و گپی که اینجا وجود داره مثلا اینجا همچنان پر خواهد شد و قیمت ها اینجا که 90,000 100,000 ما لیکویدیشن داریم اینجا پر خواهد میشه و قیمت بیت کوین بتونن دیگه هم بالاتر رو بره. و روند اگه ببینین روند نظر به کندلا برای ما نشان میده که روند آماده پرتاب کردن رو به بالاست، به خاطر که حجم خورده و کندلا نشان میده. اگر تایم فریم هفتگی رو ما ببینیم نشان میده یک پین برس و یک تایید دیگه اینجا برای ما بده، ما لانگش میگیریم و میریم به طرف قیمت 100,000 و ETH جدید بخیر بریم طرفش. حالا بریم طرف سولونا SOL1 ندایه و بالاش هم دی نوشته میشه. بازار ببینید شما اینجا بعد 10 دقیقه تاخیر داره هر چارت ازی و هر کار ازی و اینم بازار SME سولونا است. تا این فریم 30 دقیقه‌ای بکنم به این شکل شما چارت میبینید که نمیفهمید که 5 دقیقه‌ای بکنم اصلا چارتی وجود نداره، چون تا این فریم کوچک چون بازارش نو است و حجم زیاد نخورده، از اون خاطر کمتر شکل میگیره کندلا و از اون خاطر به این شکل معلوم میشه. کوشش کنین 4 ساعته رو ببینین یا هم روزانه رو ببینین. 4 ساعته به نظر من بهتر است. یک کدام گپ پیدا بکنین بتونین که از روی یک استراتژی دیگه هم برای خود بسازین، موضوع استفاده بکنین. و یک قدم خیلی بزرگ برای سولونا است. سولونایی که کسی بالاش باور نداره، البته من خودم یک از طرفدارای سولونا نیستم، خوشش ندارم. این نیست به این معنی نیست که سولونا اگر ارز بد است، به این معنی نیست. من خودم شخصا دوستش ندارم و این یک چیزی است که فرق میکنه با از هر کس به شخصیتش فرق میکنه و نوع کاری که میکنه فرق میکنه. و سولونا در بازار بایننس که ما ببینیم تا این فریم هفته‌وار ببینیم به این شکل روند نزولی خدا
آغاز کرده بود و فعلا هم نمیفهمیم که ادامه داره یا اینکه روند نزولیش زیادتر و زیادتر پایین میره یا اینکه پس دوباره از اینجا پول بک میزنه و پس دوباره شروع میکنه و قیمت های ETH تقریبا برای $300 آمریکایی رو ببینه. خب حالا اگر براتون بگویم بهترین جای برای خرید سولانا قیمت های $113 115 من قیمت ها من در ویدیو قبلی برای شما گفته بودم درباره سولانا که وقتا اینجا بود و یکی از جای خوب برای خرید قیمت های بین $100 بله قیمت ها بین $100 تا $130 یعنی در این بین شما میتونین که برین سرمایه گذاری بکنین. همیشه وقت متوجه باشین که پول خود یک دفعه بالای یک ارز ناندازین اگر هر قدر هم خوب باشه. مثلا یکی برای من مسیج کرده بود که سولانا را من اینجا خریده بودم با زمانی که ویدیوی تو رو دیدم اینجا بود ویدیوی که من مانده بودم به فکر کنم و بعدش کمی که بازار سولانا رشد کرد و گفت من نقص کردم. خب چه قسم سرمایه گذاری کردی؟ طرف $20,000 $15,000 خود رفته سولانا در یک قیمت خریده و قیمت هم کجا به اینجا خریده قیمت بالای $260 $270 آمریکایی یعنی سقفا رفته خریده. عزیزی برادر اگر زمانی که تو 15,000 یا 20,000 دارین این نکته را خوب گوش بکنین و کلتون به دردتون میخوره. یعنی یک حرفی هست که شما در هر جای رایگان نمیتونین بشنوین و اینو من براتون امروز میگم. شما اگر 10,000 یا $15,000 پول دارین با یک بارگی پولتون رو وارد نکنین، تقسیم بکنین 4-5 تقسیم 6 تقسیم. همچنان این زمان نیست مثلا شما اگر بگوین که هیچ چیز نمیفهمین شما هر ماه یک تاریخ انتخاب بکنید، مثلا تاریخ اول، تاریخ پنجم، تاریخ دوم. هر ماه میرم $100 مثلا سولانا $100 بیت کوین میخرم. اگر شما با وجود از اینکه یک چیزی را میفهمین استراتژی دیسی که تاریخ وار است یعنی یک تاریخ میرین میخرین میگن نه کار نمیکنم بیارین پولتون حالا 10 تقسیم نکنین 5 تقسیم بکنین مثلا 10,000 تا 5 تقسیم بکنین که 2,000 بشه. بعدش بین اون استراتژی که دارن داخل اسپات بیارین پیاده بسازین و هر منطقه که فکر میکنین قیمت از اینجا میتونه بالا بره 2,000 سرمایه گذاری بکنین. یعنی یک حصه از 5 حصه را میارین شما سرمایه گذاری میکنین. حالا اگر کاسه شما از آب درآمد و دیدین که مثلا خوب بود از همون 2,000 بگذارین که فایده بکنه. بعدش فرصت های دیگه این پیدا میشه که پول دیگه تزریق بکنین و قیمت ها را بلندتر رفت دیگه هم زیادتر فایده بکنین. چی بشه اگر سناریو نزولی شد جایی که تو خریدی مثلا اینجا خریده بودی به امید از قیمت بالا میره 178 قیمت آمد به قیمت $115 $110 آمریکایی شد. اینجا چی استراتژی داری؟ حالا اینجا باز دوباره میگه که نه بازار بالا میره تایم فریم روزانه میبینی نه بازار بالا میره ما میخوایم اینجا بخرم بعدش دیگه پول نداری تو. از این خاطر باید اول تقسیمات پول منیجمنت ریسک داشته باشی. پلان A پلان B پلان C. اگر بازار سودی رفت چیکارا بکنم اگر نزولی رفت چیکارا بکنم و این هم تجربه نیاز است و هم آموزش نیاز است که بفهمی و اگر کم میفهمی و کم تجربه داری پولایت 4-5 تقسیم بکن و در هر جایی که فکر میکنی که بهترین جای است یک بخش از پول وارد بکن و یک بخش از پول همیشه وقت نگاه بکن. و بهترین جاها به خاطر خرید سولانا فعلا قیمتای $130 قیمتای $110 $111 قیمتای خوب برای خرید سولانا می باشه. اگر دیگه هم پوینتر به قیمتای $100 $101 قیمتای خوب برای خرید سولانا می باشه. حالا من ارز خوش زیاد ندارم ولی میتونه ارز نظر به اخباری که داره به این قیمتا خوب باشه برای خریدش. و همچنان اگر ما تایم فریم هفته‌وار ببینیم سولانا بتونه که پس دوباره بازگشت از اینو داشته باشه که میتونه پس دوباره یک ETH جدیدی خود بزنه به قیمت $300 آمریکایی ببینه و از این قیمت اگر بتونه که رشد بکنه تا اینجا 100 130 135 140% دیگه خود رشد کرد از این قیمتی که فعلا ما برای شما رسم کردیم. با اینکه قیمتون پوینتر بگیرم قیمت فعلا اینجا است 129 است. اگر از 129 فرض کنید 110 و 120 شود از 120 شما اگر بخرین قیمت $300 $305 شود 150% شما فایده میکنین و این قیمت هایی هست که اگر شما حالا بخرین اینجا باید بفروشینش تا که نسیخ بسوزه و نه کباب بسوزه با فایده خود بگیرین. و همچنان قیمت ها رو گفتیم در اول ویدیو که به طرف $1,000 آمریکایی روان است. ببینین تمام اندازه ها اینجا اندازه گیری شده است. مثلا فرض کنید از این روند تا این روند از اینجا مثلا تا به اینجا روندایی بود که اندازه گیری شده. حالا فرض کنیم اینجا کف دیگهش باشه و میتونه قیمت سولانا از این کف تا کف دیگه با کجا $345 آمریکایی برسه و بعدش باز دوباره بازار یک پول بک که مثل اینجا چند درصدی بوده 50-60% باز پول بک داشته باشه مثلا 60% از اینجا پول بک بزنه قیمت باز دوباره میاد به 145 150 170 میاد و زمانی که ETH بزنه $300 $345 ما بریم ببینیم که خود دیدیم در آینده
اگر همین قسم خبرهایش بسیار خوب باشه و اینجا جای است که شما باید فروشنده باشین، نه ای که بسیار زیاد نگاهش بکنین. و بعدش همین قسم سقف و کف بلندتر اگر بزنن، حالا فرض کنین گفتم نه 60% یا 50% منفی بخوره قیمت به اینجا و بعدش ایتیچ جدید دیگهش میباشه $400 میباشه و بعدش از $400 50% اینجا مثلا بعد دیگهش 435 میباشه. همین قسم 435 میشه، باز 400 500 600 700 800 تا زمانی که به $1000 آمریکایی، تا $1000 آمریکایی ده تقریبا چند صد درصد دیگه باید رشد بکنه از این قیمتی که داره فعلا تا 1000 اگر شود 600% دیگه باید مارکت کپش و سرمایه‌گذار داخلش زیادتر شود، 600% باید رشد بکنه. یک چیز ناممکن برای سولانا نیست. نظر به اخبار که است، نظر به چیزایی که من میبینم داخل سولانا و وایت پیپرش خواندیم، چیز ناممکن نیست. ممکن است که $1000 آمریکایی را نه در یک ماه 2 ماه 3 ماه پیش روی، بلکه در سالهای پیش روی اگر شما خوش دارین به این قسم یک پروژه مثل سولانا که بالاش میم کوین لانچ میشه، NFT لانچ میشه یا هر چیز دیگه میشه، اگر به این نوع پروژه شما خوش دارین و دوستش دارین، میتونین که بخرین و یک بازه زمانی 1 ساله 2 ساله یا 3 ساله نگاهش بکنین تا یک فایده خوب از پیش بگیرین. ولی اگه مثلا شما امروز بخرین و فرداش باید قیمت $280 $300 شوه، یک قسم نمیشه و یک قسم نقص میکنین. و این بود تحلیل از سولانا. اگر از این قسم ویدیو خوشتان میاد حتما ویدیو ما رو لایک بکنین، سابسکرایب داشته باشین و با دوستاتون شریک بسازین. و تشکری خاص باز دوباره از اینکه ما رو همراهی میکنین و الله حافظ نگهدار همه شما.